بدون نیاز به گوش واکن و یا استفاده از شستشوی گوش میتونی مشکل جرم گوشت رو برطرف کنی. احسان میرزایی هستم، نویسنده، مدرس و محقق حوزه طب سنتی. با این ویدیو در خدمت شما عزیزان هستم. الان نمیدونم واقعا کیم بوده این رو باب کرده. خیلی برای رفع مشکل جرم گوششون خب قاعدتا میرن از گوش باکن استفاده میکنن. گوش باکن وقتی که شما استفاده میکنین شروع میکنه این جرم داخل گوش رو تازه حرکت میده به سمت پرده گوش و حتی میتونه به پرده گوش آسیب وارد بکنه. در دراز مدت اصلا استفاده از گوش باکن رو توصیه نمی کنیم. حتی مقطعی هم اگه خواستید استفاده بکنید، مثلا برای موقعی که توی استخر رفتی آب رفته داخل گوشت، همین ابتدای گوشت گوش باکن رو بگذار که خب این رطوبت رو بکشه که عفونت خدا نکرده نکنه. از همین راهکارها استفاده بکنی مشکل مرتفع میشه. حالا اگر مشکل جرم گوش داری که خب جرم گوش مشکلش مشخص، عوامل ایجادش رو میخوام بهتون بگم و بعد راهکارهای درمانیش رو، برای اینکه این ویدیو خیلی از هموطنان دیگه هم بتونن ازش استفاده بکنن و مشکل گوششون برطرف بشه و البته یاد بگیرن که حفظ سلامت گوش داشته باشن، لطفاً لایک فراموش نشه که کلاً 3 ثانیه زمان میبره. متشکرم. خب میدونم که حتما سابسکرایب هم کردید کانال ما رو و حتما کانال ما رو به دیگران هم معرفیش بکنید برای سلامت مردم عزیزمون. حالا چه عواملی باعث میشن که جرم گوش من زیاد میشه؟ اصلا جرم گوش چیز بدیه؟ نه، جرم گوش چیز بدی نیست، لازمه. به خاطر اینکه یه موقعی اگر خدا نکرده حشره‌ای هم بخواد وارد بشه و یا عوامل خارجی دیگه‌ای بخواد وارد گوش بشه، این جرم گوش اجازه نمیده که بخواد داخل محوطه گوش میانی و حتی گوش داخلی بشه و باعث عفونت و مشکلات متعدد بشه. پس جرم گوش در حد طبیعیش که لازمه، باید حضور داشته باشه داخل گوش ما. اگر زیاد بشه خب باعث ضعف در شنوایی میشه و حتی باعث میشه که حتی گاهی اوقات یه نفری مثلا دیگه یه گوشش نشنوه و فکر کنه پرده سماخ آسیب دیده، در حالی که نه، جرم زیاد بوده. حالا برای پیشگیری اولین موضوع از دیدگاه طب سنتی اینه که اگر میخوایی که مشکل گوش نداشته باشی باید مواظب سرت باشی. چرا؟ چون اگر هر بیماری که سر داشته باشه و مغز داشته باشه میریزه داخل گوش، چشم و اعضای دور و بریش. پس تو مواظب مغزت باش. چجوری؟ تندی و ترشیجات و اونایی که بخارات تند دارن مثل سیر خام، پیاز خام، اینا رو که گفتم قبلا، اینا رو استفاده نکن به هیچ وجه و تندی و ترشی باشون خداحافظی بکن و فقط هر از گاهی ازشون استفاده بکن. مثلا گرم مزاجا تو فصل گرم میتونن آلو و آلوچه و گوجه سبز و این آلبالو و اینها رو استفاده بکنن. تو سنین بالا به خصوص سعی بکنید که ترشی و تندی و زیاد استفاده نکنید. و برای حفظ سلامت مغزت من به توصیه میکنم که بادوم رو همیشه استفادهش بکنیم. بادوم خیلی برای تقویت مغز عالی است. فندق برای تقویت مغز عالی است. انجیر برای تقویت مغز عالی است. اینها رو ازشون توی سیستم غذایی داشته باش که حفظ سلامت قوای عمومی بدن میکنه به علاوه مغز. خب پس حافظت عالی، افسردگی نمیگیری، اضطراب نمیگیری و سلامت گوشت هم حفظ میشه و جرم گوشت هم زیاد نمیشه. عامل دیگه استفاده از هندزفری است. اگر میخوای از هندزفری استفاده بکنی، هندزفری رو استفاده بکن که ببین داخل گوش دائمی نباشه. دائم نگه داشتن هندزفری داخل گوش اصلا توصیه نمیشه. این نوع هندزفری هایی که خب موقعی که کارت تموم شد به راحتی از تو گوشت میتونی خارجشون بکنی. و نکته دیگه، حتما این سری هندزفری سری نباشه که بره داخل گوش و داخل کیپ بشه. اون اصلا مناسب نیست، به خاطر اینی که خود این کیپ شدنش باعث میشه که صدای با ولوم خیلی
زیاد شنیده بشه و این آسیب بزنه به گوش و وقتی که به گوش آسیب وارد بشه خب قاعدتا سلامت گوش هم از بین میره و میتونه باعث ایجاد، میدونید که اصلا خود این هندزفری وقتی که تو زیاد ازش استفاده بکنی چون همه جا هست دیگه، عامل بروز عفونت‌های گوش هم حتی میتونه باشه و وقتی گوش هم ضعیف بشه با صدای بلند، استفاده از هندزفری مداوم، جرم گوش رو هم میتونه حتی این زیاد بکنه. اگر میخوای سلامت گوش داشته باشی، جرم گوشت زیاد نشه، عفونت گوش به سراغت نیاد، از صدای بلند فراری باش. موسیقی رو با صدای بلند گوش نده. جایی که هستیم مثلا اگر سخنرانیه، نزدیک بلندگو ننشین که صدای زیاد داخل گوشت بره که باعث ضعف گوش و مشکلات متعدد گوش میتونه بشه. یه عامل دیگه افزایش جرم گوش، جالبه بدونید افزایش جرم گوش و حتی عفونت گوش، بیشتر عفونت گوش هم رخ میده، شستن گوش داخل حمام. بعضی عادت دارن سرشون اینجوری کج میکنن، زیر دوش حمام آب میره داخل گوششون و گوششون رو زیر دوش میشونن. کاری بسیار اشتباهه، هیچ وقت این کار انجام نده. به خاطر اینه که یک، در دراز مدت گوشت ضعیف میشه، دو، حتما عامل عفونت گوشت میشه، فقط کافیه که بیرون گوش رو بشوری، سوم وقتی که گوشت دائما زیر دوش بشوری ضعیف میشه و جرم گوش هم میتونه درش آروم آروم زیاد بشه. حالا من جرم گوش دارم، این نکته خیلی مهمه. لطفاً اگر این مشکل برات ایجاد شده و بدون ریختن روغن یه نفر برات ساکشن کرده، بدون که این همکار کار اشتباهی کرده، حتما کامنت کن که هموطنهای دیگه هم عبرت بگیرن و این کار رو انجام ندن. اگر جرم گوش داری، من دیدم که یکی از همکارا گفته بود که روغن بادوم تلخ بچکونی. روغن بادوم تلخ بسیار مضر برای داخل گوش. هیچ کدوم از منابع طب سنتی تایید نکرده که روغن بادوم تلخ رو بچکونید داخل گوش که این گوش بیچاره آروم آروم کر بشه و بیماری‌های سخت بیاد به سراغش. فقط حکما اجازه دادن روغن بادام شیرین بچکونید داخل گوشتون. روغن بادوم شیرین یا روغن زیتون، یکی از این دوتا رو. روغن بادوم شیرین تازه خیلی هم بهتر هست. روغن بادوم شیرین رو یه مدتی بچکون داخل گوشت، بعد از اینکه چکوندی میبینی کامل دیگه گوشت نمیشنوه. چرا نمیشنوه؟ به خاطر اینکه این روغن رو وقتی که این روغن رو ریخته داخل گوشت، حجم این جرم رو زیاد میکنه و نرمش میکنه برای تخلیه. برای همین هم هستش که کل مجرا میبنده و ممکنه تو این مدتی شنواییت که حتی به شدت ضعیف بشه. خب وقتی که تو روغن بادوم شیرین چکوندی داخل گوشت، این جرم آروم آروم نرم میشه و شب هنگام که خوابیدی خودش خارج میشه. اگر خارج نشد برو سراغ ساکشن. اجازه نده اگر تو روغن نچکوندی مستقیم به پزشک مراجعه کردی، پزشک اجازه نده که جرم رو خارج بکنه. چرا؟ چون این میتونه به پرده گوشت قطعا آسیب وارد بکنه. باید یه چند روزی روغن بچکونی نرم بشه و بعد میتونی بری ساکشن بکنی. البته شستشوی گوش رو توصیه نمی‌کنم به خاطر اینکه میتونه آسیب به پرده گوش بزنه. فقط باید تحت نظر متخصص زبده جرم گوش رو با احتیاط بعد از اینکه روغن چکونده شده حداقل 3 الی 5 روز جرم گوش رو ساکشن بکنه و یا خارج بکنه، و یا اینکه اگر خودت حوصله داشته باشی مداومت بر چکوندن روغن بادام شیرین در گوشت یک شب درمیون داشته باشی، بعد از 10 الی 14 روز معمولا دیگه این جرم گوش از گوش خودش خارج میشه نیمه شب. حالا اگر عفونت گوش هم اومده سراغت، برای عفونت گوش هم چیکار بکنم آقای میرزایی؟ برای عفونت گوشت من توصیه میکنم که بر اساس مبانی طب سنتی اول یبوست تو برطرف بکنی اگر یبوست داری و شکم روش در بدنت ایجاد بشه، و اگر نوع عفونت سرده و یا گرمه، بسته به نوع عفونت سرد و گرم اقدام بکنی که این باید حتما تحت نظر پزشکان ما باشه که میتونی به کلینیک ما مراجعه داشته باشی.
این ویدیو فوق‌العاده برای حفظ سلامت گوش و رفع جرم گوش رو حتما برای هموطنهای دیگه و یا دوستانت ارسال بکن که این مشکلات به سراغشون نیاد و اگر جرم گوش دارن به راحتی بتونن برطرف کنن.